کوچه جهان به تماشای افق نشستید. پیامی یزدیان هستم. در سه‌شنبه 20 مرداد ماه برابر با 11 اوت 2015 نگاهی داریم به بحران آب و چند معضل محیط زیستی در ایران. ایران از جمله کشورهایی است که بار دیگر وارد چرخه شدید خشکسالی شده است. در این میان نیز شیوه مدیریت بحران کم‌آبی و خشکسالی در ایران با انتقادهای فراوان روبرو شده است. مقام‌های دولتی ایران طی سالیان اخیر بحران کمبود آب را ناشی از عواملی همچون خشکسالی، مصرف بی‌رویه مردم و تحریم‌های جهانی دانستند. کارشناسان آب با برنامه‌ریزی‌های نادرست و مدیریت دولتی برای نگهداری و بهره‌وری آبها و تأکید بر سیاست خودکفایی غذایی به هر قیمت ممکن و خشکاندن تالاب‌ها و دریاچه‌ها برای بهره‌برداری‌های نفتی، صنعتی و ساخت سدها و موانع امنیتی مرزها را عامل مهم در تشدید بحران کمبود آب در جمهوری اسلامی ایران می‌دانند. این کارشناسان طرح‌های بزرگی همچون انتقال آب خلیج فارس یا خزر به کویر را طرح‌های غیرعملی و ناشی از بی‌تدبیری حکومتی در اجرایی کردن راهکارهای واقعی حل بحران می‌دانند. بحران خشکسالی و کم‌آبی، تغییرات اقلیمی، گرمایش زمین و نازک‌تر شدن لایه اوزون گرچه مشکلاتی جهانی هستند، اما در برخی از نقاط جهان شیوه‌های حفظ منابع آب و مدیریت خشکسالی باعث شده تا این بحران‌ها تأثیر کمتری بر زندگی مردم بگذارد. کارشناسان میگویند ایران اگر نتواند مدیریت مناسبی در این زمینه داشته باشد، نسل‌های آینده ایران با روزگار بسیار ناخوشی از جمله احتمال کویری شدن فلات ایران روبرو خواهند بود. آیا می‌شود با مدیریت درست جلوی پیشبینی کویری شدن فلات ایران، مهاجرت اجباری و یا احتمالاً تشدید جنگ آب در ایران را گرفت؟ این موضوعات امشب با کارشناسان میهمان افق مطرح خواهیم کرد، ولی قبل از آن طبق روال این برنامه در ابتدا به فیسبوک افق سری می‌زنیم و از شما پرسیدیم آیا جمهوری اسلامی ایران با برنامه‌ریزی اصولی در 3 دهه گذشته می‌توانست بحران کمبود آب را مدیریت کند؟ حدود 53% پاسخ آری دادید به این پرسش و حدود 47% پاسخ خیر به این پرسش. و ما مایلم از شما دعوت کنم که لطفاً به روال همیشه به فیسبوک افق مراجعه کنید و ما رو در نظرسنجی همراهی کنید و همچنین از طریق گوگل پلاس و توییتر هم با ما در تماس باشید و برای دریافت فایل صوتی برنامه میتونید به ما ایمیل بفرستید. اما بیننده برنامه زنده افق از صدای آمریکا هستید. میهمان‌های امشب افق کاوه مدنی، استاد مدیریت منابع آب و محیط زیست امپریال کالج لندن، محقق مهندسی منابع آب دانشگاه کالیفرنیا در ایرواین و دانشگاه لند سوئد، رضا ناظمی استاد دانشگاه کنکوردیا در مونترال کانادا و متخصص منابع آب و تغییرات اقلیمی، و اسماعیل کهرم استاد دانشگاه در تهران، کارشناس محیط زیست و مشاور رئیس سازمان حفاظت از محیط زیست. ممنونم که دعوت افق رو پذیرفتید. آقای مدنی، آیا خشکسالی عامل بحران آب ایرانه؟ آیا اتفاق نظری میان مقام‌های مسئول در ایران بر سر عوامل بحران آب وجود داره به نظر شما؟ سوال خوبی رو میپرسین. به نظر من یکی از مشکلاتی که ما ازش رنج میبریم در حال حاضر مسئله شناسی. ما هنوز تفاهم نداریم. چه کارشناسان چه مسئولین هنوز نتونستن به یک تفاهم و اجماع برسن سر اینکه عوامل بحران آب در ایران چیست. میدونیم بحران وجود داره، دائم از نشانه‌هاش صحبت میکنیم به خاطر اینکه نشانه‌هاش اونقدر مشهوده که دیگه نمیتونیم پنهانش کنیم یا راجبش صحبت نکنیم یا باورش نکنیم. اما مسئله‌ای که داریم اینه که مسئله شناسی نکردیم درست. دائما از مسائل مختلف حرف میزنیم، به مسائل به دلایل مختلفی میاریم برای اینکه بگیم این بحران به وجود اومده و وقتی که این شرایط وجود داره حل مسئله سخت میشه. اگر نگاه بکنیم عوامل مختلفی مطرح شدن به عنوان عامل بحران، از جمله چیزی که شما فرمودین خشکسالی یا حتی تحریم ها یا تغییر اقلیم. اما اگر عمقی بریم به مسئله نگاه بکنیم، اگر سعی کنیم بشناسیم مسئله، اگر بخوایم تاریخ توسعه مملکت رو در نظر بگیریم، نه دوران جمهوری اسلامی بلکه هر دوره، ما در یک دهه‌های گذشته در ایران یک تاریخ توسعه‌ای داشتیم، یک روشی رو دنبال کردیم که این روش در بسیاری از جاهای دنیا در دوره توسعه دنبال شده. ایران استثنا نیست. غرب هم همین رو دنبال کرده، کشورهای دیگه هم
در منطقه‌ای که ایران هست دارن این مسیر رو دنبال میکنن که بهش میگن دوران مأموریت هیدرولیکی. در این دوران مأموریت هیدرولیکی خطاهایی رو داریم و این خطاها رو نتایجش رو در دراز مدت میبینیم. از زمان اصلاحات ارضی بگیریم بیایم به این و ما خطاهای زیادی داشتیم. اگر بخوایم ریشه یابی کنیم، به عقیده بنده خشکسالی عامل نیست، همون جوری که خشکسالی بوده برای ایران در تاریخ. ما میدونیم که خشکسالی بارها و بارها اتفاق افتاده در ایران، در همه جاهای دنیا. خشکسالی هیچ موقع عامل بحران نیست، یک تشدید کننده یا یک کاتالیزوره، اما مسائل ریشه‌ای وجود داره. من شخصا 3 مورد رو در واقع عوامل اصلی و بحران آب میدونم. یکی افزایش سریع جمعیت در 2 دهه بعد از انقلاب و مهمتر از اون توزیع جغرافیایی جمعیت، اینکه کجا این جمعیت زندگی میکنه، نرخ شهرنشینی و در واقع اینکه چقدر ما مهاجرت داشتیم از روستاها به شهرها. یکی بحث کشاورزی ناکارآمد، کشاورزی که به واسطه اقتصاد نفتی در هیچ دورانی براش برنامه دراز مدت نداشتیم. بیشتر سعی کردیم با سیاست‌های عامه پسند و اینکه با در واقع تلاش برای حمایت از بخش کشاورز اون بخش رو حمایت کنیم. خب تحت جنگ بودیم، تحت تحریم بودیم، سیاست‌های تدافعی داشتیم. حالا هر جوری که بوده به هر حال این بخش کشاورزی بخش ناکارآمد از لحاظ اقتصادی و خب مصرف کننده عمده آب و مهمترین مسئله بحث سوء مدیریت و آتش برای توسعه است. آتش توسعه از زمانی که قبل از انقلاب درآمدهای نفتی زیاد شد ایجاد شد. ایران میخواست که یک شبه رأی 100 ساله در واقع بپیماید. بعد از انقلاب هم به خاطر شرایطی که داشتیم، به خاطر اینکه تحت جنگ بودیم، تحت تحریم بودیم، به عقیده بنده آتش توسعه حتی بیشتر شد. یعنی حتی رفتیم دنبال ساختن سازه ها و زیر ساخت هایی که شاید بهش نیاز نداشتیم و این راه حل های مهندسی و سازه‌ای امروز اثراتشون رو دارن نشون میدن. به عقیده بنده خشکسالی به هیچ وجه عامل نیست، برای که خشکسالی هایی که امروز داریم خیلی ضعیف‌تر از خشکسالی هایی در واقع اواخر دهه 70 و اوایل دهه 80 شمسی هستند. اما امروز وضع رو می‌بینیم که به شدت اسفناک. آقای ناظمی، نظر شما رو بدونیم در رابطه با بحران آب و ارتباط احتمالی اون با خشکسالی و مصرف نامناسب آب. موافق هستم. فکر می‌کنم ما مسئله‌ای که الان در ایران داریم یک ترکیب بسیار بسیار پیچیده‌ای هست از ناکارآمدی مدیریتی، مصرف زیاد آب و در واقع هدر دادن آب در زمین‌های کشاورزیمون، به خصوص به خاطر اینکه 90% مصرف آب در ایران به کشاورزی مربوط میشه که اینها در واقع به واسطه خشکسالی و حالا شاید تغییرات اقلیمی که ما هنوز واقعا نمیدونیم تا چه اندازه درجه اونها، درجه شدت و گستره زمانی و مکانیشون در ایران هست، در واقع یک ترکیب بسیار بسیار پیچیده‌ای رو درست کرده که الان ما باهاش در مواجه هستیم. اما در تایید صحبت‌های جناب آقای دکتر مدنی، من هم به جد معتقدم که مسئله‌ای که وجود داره بیشتر مسئله مدیریتی است تا یک مسئله طبیعی. دوره‌های خشکسالی همونطوری که آقای مدنی فرمودن در ایران وجود داشته. ما سابقه‌های خشکسالی رو در ایران حتی به هزاران سال گذشته هم از داده‌های دیرینه شناسی میتونیم دریافت بکنیم. این اتفاقات فقط در ایران نبوده، در کانادا، در جایی هم که من هستم ما دوره‌های خشکسالی طولانی مدت، دوره‌های خشکسالی 10 ساله رو داشتیم، ولی این باعث نشده که دریاچه‌ای در اینجا خشک بشه. مسائلی که الان ما در اینجا در ایران داریم، نشست زمین رو داریم، اینجا اتفاق نیفتاده و من فکر می‌کنم که این یک مسئله‌ای هستش که ما باید واقعاً بهش بپردازیم و مسئله مدیریتی رو به عنوان محققین در این مسئله یه مقدار در واقع تاکید بیشتری روش بکنیم. آقای کهرم، در لابلای این اختلاف نظرها در مورد بحران آب و خشکسالی که نزد مسئولین جمهوری اسلامی وجود داره، برخی رسانه هم با مطرح کردن تئوری توطئه برخی از راهکارهای علمی رو حتی زیر سوال میبرن. مثلا در واکنش به صحبت‌های اخیر آقای کلانتری وزیر اسبق کشاورزی در رابطه با غلط بودن بحث خودکفایی کشاورزی در ایران، در حالی که تاکید کرد کشاورزی اصولی نیست و زیانده هست، رسانه‌های نظیر کیهان و روزنامه اعتدال عنوان میکنن که برخی میخوان کشاورزی رو تعطیل کنن و به بیگانگان وابسته کنن. به نظر میرسه در این فضا چاره‌اندیشی برای بحران آب و خشکسالی هم خیلی آسان نیست. نظر شما رو بدونیم. کاملا صحیح میفهمید. اجازه بدید تشکر بکنم از فرصتی که به محیط زیست ایران دادید. بله این مسائل هست. آقای کلانتری همیشه اخطارهاشون
تکان دهنده و به نظر بنده واقعی است. مثلا ایشون گفتن بحران آب منجر به این خواهد شد که حدود 50 میلیون رو ما به مهاجرت واداریم. من نمیدونم کجا اینا قراره برن، کدوم کشور، وقتی که کشورهای اروپایی از پذیرش یک کشتی با 1000 تا مهاجر سر باز میزنن و این بیچاره ها غرق میشن. 50 میلیون رو من نمیدونم کجا میرن، ولی من فکر میکنم آقای کلانتری حرف اساسی رو میزنن و اون اخطار دادن هست. ملاحظه بفرمایید، درست میگن آقای کلانتری. وقتی که به گفته سروران عزیز حدود 90 تا 93% از آب مصرفی ما مصرف آب کشاورزی میشه و به همون سیستمی ما آبیاری میکنیم زمین ها رو که کوروش کبیر میکرد، یعنی قرقابی و یا کرتی، بدون در نظر گرفتن محدودیت های آب، این حاصل غیر از این نخواهد داشت. اضافه بید من خدمتتون بگم که مسئله آب واقعا اولا بحرانی، ثانیاً بحرانی نشان داده میشه. اجازه بدید من چند تا تیتر روزنامه های همین اخیر رو خدمتتون عرض بکنم. میدان واقعی جنگ در حوزه آب است. ریاضت ملی برای آب، سایه هیولای بی‌آبی بر سر فلات ایران و سدسازی مانع کم آبی نشد. ببینید ما همیشه با مسئله آب مواجه بودیم. اشاره فرمودن یکی از پادشاهان هخامنشی گفت خداوند این کشور را از دشمن و خوشسالی و دروغ حفظ بکنه. ظاهرا هر سه اینها با ماست، منتها از نظر مدیریت ما کاری نکردیم که کمک بکنه به این که ما آب کافی در اختیار داشته باشیم برای صنعت و کشاورزی و شرب. ببینید مسئله صد رو عنوان فرمودن و مسئله افزایش جمعیت. از زمان انقلاب تا به حال جمعیت ما 2 برابر شده، ولی قبل از انقلاب ما 19 بند صد رو ساخته بودیم روی رودخانه های کشور. الان این تعداد به 641 صد رسیده، یعنی جمعیت ما 2 برابر شده، تعداد صدها 30 برابر. این نشان می‌دهد که به چه نحو ما مدیریت کردیم. نمونه این گونه مدیریت ناقص و ناکامل خشک شدن دریاچه ارومیه. صحیح می‌فرمایند این خشکسالی‌ها در کانادا هم اتفاق افتاده، ولی دریاچه معظم مهم اساسی حیاتی مانند دریاچه ارومیه در اون کشور خشک نشده. ما در اثر سوء مدیریت و عدم برداشت صحیح از منابع آب متاسفانه دنبال این چاله به اصطلاح افتادیم. ببینید مقدار آبی که ما دریافت میکنیم در ایران کم نیست، 420 میلیارد متر مکعب. چه میکنیم با این مقدار زیادیش رو؟ ما به اصطلاح از دست میدیم و جزو ضایعات میشه. بله، به تاریخ اشاره کردید آقای کهرام. در خیلی سالهای گذشته یا سالهای دور به قولی داریوش هخامنشی همونطور که شما هم اشاره کردید، اما به هر حال موضوع این هستش که ایرانیان تونستن که با قنات رو به هر حال بتونن ابداع بکنن و با ایجاد قنات این مشکلات کم‌آبی رو شاید حل بکنن و شاید داستان فرهاد کوهکن هم اشاره به اینه که ایرانیان در زمان باستان تونستن مشکل کم‌آبی رو حل بکنن. حالا آقای مدنی، در این اثنا چشمانداز خشکسالی در ایران رو چگونه می‌بینید؟ چون مقام‌های مسئولی نظیر خانم ابتکار مشاور رئیس جمهور و رئیس سازمان محیط زیست و آقای رحیم میدانی معاون وزیر نیروی دولت روحانی به کرات عنوان کردن که ایران طی 30 سال گذشته دچار خشکسالی بوده و برای 20 تا 30 سال آینده هم چشمانداز روشنی وجود نداره و چه بسا ایرانیان باید مهاجرت کنند به خارج. اون موضوعی که شما مطرح کردید، نظر شما رو بدونیم. باید نمیتونه درست باشه اگر ما بگیم 30 ساله که ما در سنجش خشکسالی هیدرولوژیکی، هواشناسی یا کشاورزی معمولا دوره مبنا رو میذاریم یا دوره 30 ساله. اگر 30 سال یک کشوری خشک باشه نشون میده که این وضعیت هیدرولوژیش هست. بنابراین ما نمیتونیم بگیم که 30 سال دچار خشکسالی بودیم اگر منظورمون خشکسالی متداول در علوم آبه. این رو هم بگم که در مورد آینده وقتی صحبت میکنیم، پیش بینی آینده
اصلا ساده نیست. اقلیمی نظیر ایران ما خشکسالی فصلی رو نمیتونیم به این راحتی پیش بینی کنیم. میتونیم تا یه حدی پیش بینی بکنیم، اما اینکه ما راجع به 30 سال آینده نظر بدیم اصلا امکان پذیر نیست. در هیچ کجای دنیا کسی نمیتونه ادعا بکنه که من میتونم 20 سال آینده یا 30 سال آینده رو پیش بینی کنم و بگم که خشک خواهد بود یا نه. بنابراین از لحاظ علمی همچین چیزی صحت نداره و نمیتونه درست باشه. ما یک مدل های تغییر اقلیم داریم و به این مدل ها نگاه میکنیم. مدل های تغییر اقلیم دائما در حال تغییر هستن. ما میدونیم تغییر اقلیم وجود داره. بعضی از این مدل ها میگن بعضی جاهای ایران خشک‌تر خواهد شد، بعضیا میگن بارش بیشتری خواهد گرفت، همشون تقریبا میگن که دما بیشتر خواهد شد. اما اینکه اثر اینا چجوری خواهد شد و اینکه خشکسالی دقیقاً چجوری اتفاق میفته کسی نمیتونه پیش بینی کنه. اما یه نکته اینجا وجود داره و اون بحث خشکسالی اقتصادی اجتماعی. کشور ما، اینو بارها گفتم، کشور ما دچار خشکسالی اقتصادی اجتماعی هست. خشکسالی اقتصادی اجتماعی متفاوته. خشکسالی اقتصادی اجتماعی زمانی رخ میده که منابع آب پاسخگو نیازهای ما نیستن. ما در کشور ایران نیازهامون رو بردیم بالا، منابع آب ما کافی نیستن، منابع آب فسیلیمون رو هم حتی از زیر زمین برداشت کردیم، بنابراین آب نداریم. کشور ما ورشکسته شده. 30 سال آینده که سهل است، در سده‌های آینده هم این وضعیت ادامه پیدا خواهد کرد. بنابراین بله، کشور ما دچار خشکسالی اقتصادی اجتماعی ممتد است، اما اینکه وضعیت جوی چجوری تغییر میکنه، اقلیم چجوری تغییر میکنه، ما نمیتونیم به این راحتی راجبش نظر بدیم. آقای ناظمی، نظر شما رو بدونیم. آیا تغییر اقلیم در ایران جدی است و تا چه حد در حال حاضر کشور ایران از این مسئله رنج برده و در آینده شرایط چگونه خواهد بود؟ چون به هر حال بارها ادعا شده که ایران قربانی تغییر اقلیم هست. جناب یزدیان، این مسئله بسیار مهمی است که بهش اشاره کردید. خیلی ممنون که این فرصت رو من دادید راجع به این صحبت کنم. اگر اجازه بدید من یک مقداری بیشتر این مسئله رو باز کنم با توجه به وقت برنامه‌ای که داریم، به خاطر اینکه من فکر می‌کنم حداقل در جهت تنویر افکار عمومی این مسئله لازم باشه. نگاه کنید، وقتی ما صحبت از تغییرات اقلیمی می‌کنیم در مجامع علمی جهانی، در واقع یک گفتمان علمی است که بر مبنای همونطوری که آقای دکتر مدنی فرمودن مدل سازی‌هایی هست که از یک سری مدل‌های ریاضی جواب‌هایی هستش که از این مدل‌ها گرفته شده و در واقع این مدل‌ها تنها چیزی رو که به عنوان تغییرات اقلیم در واقع قصد مدل سازیش رو دارن، در واقع تأثیر اثرات گازهای گلخانه‌ای رو بررسی می‌کنند. یعنی اگر به خاطر تولید گازهای کربنی وارد جو بشه چه تغییراتی در جو اتفاق میفته. خب در همین جا ما یک عدم قطعیت ذاتی رو در این مدل ها داریم، به خاطر اینکه اگر من بیام در واقع کاربری زمینم رو عوض بکنم یا مدیریت منابع آبم رو عوض بکنم، این مدل ها هیچ اطلاعاتی رو به من نمیدن. در واقع پس بهتره که این رو بدونیم که چیزی که ما به عنوان تغییرات اقلیم در مجامع علمی درش صحبت میکنیم در واقع تمام گستره زمانی و مکانی تغییرات جوی و ناشی از اون تغییرات در هیدرولوژی حالا یک منطقه رو نمیتونه ما بده. بسیار بسیار این تغییرات ممکنه گسترش بسیار بسیار فراتر از تغییرات فقط گازهای گلخانه‌ای باشه. ضمن اینکه این مدل ها همونطور که دکتر مدنی فرمودن دائما در حال تغییر هست. ما عدم قطعیت‌های در واقع در خود این مدل ها برای مدل کردن حتی تغییرات گازهای گلخانه‌ای ما تغییرات زیادی داریم. ما هنوز هم مشکل داریم که این مدل ها رو چطوری برای یک نقطه خاص تثبیت بکنیم. هنوز این مشکل رو داریم که چطوری این مدل ها رو در واقع داده هایی که بهش احتیاج دارن رو بهشون معرفی بکنیم، چطوری شرایط اولیه رو بهشون بدیم و قصه هازا. در نتیجه این بحث بسیار تکنیکالی هست. من فکر می‌کنم که در واقع وارد شدن بهش بیشتر شاید قصد سیاسی باشه یا شاید در واقع پرتاب مسئله از خودمون به یک عامل خارجی باشه که به نظر من این ماهوً اشتباه است. ضمن اینکه در مورد وقتی ما راجع به تغییرات اقلیمی صحبت می‌کنیم، خب ما باید یک در واقع عرصه داده‌ای داشته باشیم که در واقع این تغییراتی رو که حالا این مدل‌ها پیش بینی کردن بیایم در مقیاس‌های مختلف، در مقیاس محلی، در مقیاس منطقه‌ای، در مقیاس استانی و در مقیاس کشوری ببینیم که آیا این تغییرات چقدر در واقع معنیدار هست.
متاسفانه ما در ایران گستره زمانی و مکانی دیتا هامون اونقدر قوی نیست که ما بتونیم، حالا که این جواب این مدل ها رو داریم، بیایم در واقع یک بررسی بین مقیاسی یا چند مقیاسی انجام بدیم و حالا بگیم که به صورت فصلی، به صورت سالی، به صورت در واقع ماهی ما این تغییراتی که در اقلیممون میبینیم آیا اینها سیگنیفیکانت هست و اگر در واقع یک چیز قابل توجهی هست آیا ناشی از تغییرات آبی هوایی هست یا خیر. در نتیجه من فکر میکنم که بیشتر مسئله آب و هوایی، تغییرات آب و هوایی که بهش اشاره میشه، واقعا من نمیدونم چرا ما باید این رو به آب و هوا بگیم و چرا به مدیریت در واقع خودمون صحبتی نکنیم که ما 30% الان کاربری آب کشاورزی داریم. چرا ما میخوایم اینو عامل خارجی بدونیم؟ عاملش در حوزه آبریز هست، در برنامه‌ریزی غلط ما هست و در واقع سرمایه گذاری نکردن روی زیرساخت‌های کشاورزی ما هست. من فکر می‌کنم این مسئله اصلی هست. حالا آقای کهرم، در این شرایط کم‌آبی و خشکسالی آیا ایران میتونه به خودکفایی در تولید محصولات غذایی دست پیدا بکنه؟ اون چیزی که آقای ناظمی اشاره کردن، چون به هر حال برخی لزوم تغییر الگوی کشت رو مطرح می‌کنند و مثلا عنوان میکنن که باید از کشت چغندر قند در مناطق کم آب جلوگیری بشه و از اجرای مواردی از این دست، و یا مثلا بستن چاهای غیرقانونی رو مطرح میکنن. چند اندازه قابل اجراست این طرح‌ها در مناطق مختلف ایران؟ جناب یزدیان، جناب عالی مطلبی در مورد قنات و راهی که پدران ما پیش گرفتن اشاره فرمودید. اجازه بدید من 1 دقیقه در این مورد صحبت بکنم. ببینید، با دانستن شرایط ایران که در منطقه خشک و نیمه خشک جهان قرار گرفته و 1/3 معدل آب جهان رو ما دریافت میکنیم، کمتر از 250 میلیمتر در سال که جهان 850 میلیمتر دریافت میکنه، پدران ما آنقدر داهیانه برنامه ریزی کردند که قنات یکی از اون مسائل بود. آب بندان ها در شمال که یه گودال هایی درست میکردن، توش آب جمع میکردن و به کشت برنج و یا پنبه و غیره میپرداختن و بالاخره وجود آب انبارها در استانهای جنوبی مانند هرمزگان و بوشهر نمونه نهایت فراست اونها بود. ما تمام این سیستم ها رو آمدیم قربانی پدیده‌ای به نام سد کردیم. این سدها رو بی‌محابا به تعداد بسیار زیاد 641 بند در طول 60 سال ساختیم بدون مطالعه، بدون بررسی، و جایی رسیدیم که به این عقیده رسیدیم که سدها برای ما نه تنها آب نمیآورند بلکه دریاچه و تالاب‌های ما رو خشک هم میکنن. دریاچه ارومیه نمونه بارزه که ما 40 بند سد بر روی اونها ساختیم و دولت وقتی متوجه این خطا شد که 4 تا از این سدها رو نیمه کاره رها کرد. ببینید، ما سدهای ناموفق داشتیم مانند سد ساوه که قرار بود 130 میلیون متر مکعب در خودش ذخیره بکنه، در طول عمرش فقط 30 میلیون رو ذخیره کرده. سد کرخه برای 7 میلیارد متر مکعب آب ساخته شده بود، فقط 2.7 میلیارد متر مکعب آب گرفت. سد سیمره 2 سال قبل ساخته شده، 2 سال و نیم، و الان نیروگاه هم داره ولی هیچ وقت آب به نیروگاه نرسیده. مسئله این است که اگر ما مقداری از هزینه سدها رو می آمدیم و صرف کشاورزی، بهبود سیستم های آبیاری در کشاورزی می کردیم، اون وقت به اون نیت هایی که جناب عالی می فرمودید می رسیدیم. الان در حوزه دریاچه ارومیه قرار شده مثلا انگور به جای سیب و یا چغندر کاشته بشه و یا گندم، یعنی از انگور و گندم محصولاتی که آب کمتری نیاز دارن استفاده بشه. ولی اگر ما این سیستم ها رو به کار گرفته بودیم و سیستم آبیاری خودمون رو به قطره‌ای و بارانی و مهپاش و غیره که کشورهای دیگه انجام میدن رو کرده بودیم، اون وقت ما به این نتیجه نمی رسیدیم که الان بیایم محصول مثلا در طول زاینده رود ما کشت برنج رو ممنوع بکنیم و یا در دریاچه ارومیه به همین ترتیب. ملاحظه می‌فرمایید که اینها خطاهایی است که ما در گذشته انجام دادیم و الان به نظر بنده اگر این خطاها رو ما به این رو دارد. به تاریخچه ساخت قنات‌ها اشاره کردید آقای
کهرم، ساخت قنات گویا در روزگار مدرن هم جذاب هستش و در نمونه اون چندین دهه پیش توسط مغنی‌های کرمانی در منطقه صحرایی کالیفرنیا ساخته شده که باعث نامگذاری شهرکی به نام کرمان هم شده در این منطقه. حالا اجازه بدین از آقای مدنی بپرسم. به هر حال آقای مدنی، برخی کارشناسان معتقدند که با توجه به اینکه کشاورزی ناکاراست در ایران و بیشتر از 90% از آب رو مصرف میکنه، باید اون رو تعطیل کرد. نظر شما رو بدونیم، ضمن که اشاره خواهید کرد که در کالیفرنیای آمریکا که با همین مشکلات مواجه هست چه راهکارهایی ارائه شده؟ باز هم سوال بسیار خوبی است و جزء این سوال در واقع یک از محله های اختلاف هست. ببینید، شکی نیست که کشاورزی ما ناکارا هست. وقتی میگیم ناکارآمد، حالا با چه معیاری باید میگیم ناکارآمده؟ معنیش چیست؟ بحثی که ما داریم اینه که اول از همه این که اقتصاد آب، اقتصاد کشاورزی توی تصمیم گیری های مدیریتی ما نقشی نداشته. ما خیلی به اقتصاد کشاورزی توجه نکردیم. وقتی میگیم ناکارایی، منظور اینه که به ازای اون آبی که مصرف میکنیم یا قیمت تمام شده اون آبی که داریم استفاده میکنیم ازش و سرمایه گذاری میکنیم باهاش، برداشت محصولی نداریم، باز هم از لحاظ اقتصادی. حالا زمانی هست که ما میریم سراغ محصولات استراتژیک، زمانی که جنگ داریم، نیاز داریم به خودکفایی اقتصادی یا فکر میکنیم که این یک معضل برای کشورمون، میریم یه سری محصول ها رو میکاریم. در زمانی که این شرایط رو نداریم، منطقی نیست که برای این محصولات هزینه بکنیم برای اینکه میتونیم این محصولات رو وارد کنیم. اتفاقی که الان داره میفته اینه که قیمت تمام شده بسیاری از محصولات در داخل کشور خیلی بیشتر از وارد کردن اونا از کشورهای دیگه است. بحث امنیت غذایی همیشه مطرح بوده، بحث امنیت انرژی همیشه مطرح بوده. همه دولت‌ها به دنبال تامین امنیت در واقع برای شهروندان هستن و همه این مسائل میان کنار هم دیگه. اتفاقی که الان داره میفته اینه که ما باید انتخاب کنیم بین این که در واقع داریم به خاطر انگیزه های سازمانی تلاش میکنیم و رقابت میکنیم سر اینکه انتخاب کنیم که آیا امنیت آبی مهمه یا امنیت غذایی، آیا باید آب داشته باشیم یا نان. برای تامین نان باید آبمون رو از بین ببریم. خب ما نمیتونیم امنیت انسانی رو تامین کنیم در این شرایط. صحبتایی که آقای کلانتری هم میکنن همین هست. اگر آب نداریم چجوری میخوایم خودکفا باشیم؟ اگر میخوایم بحث امنیت غذایی رو تامین کنیم، شاید بهتر باشه بریم سرمایه‌گذاری کنیم در کشورهای فرزن آفریقایی، زمین بخریم اونجا کشتمون رو راه بندازیم. شاید به دیپلماسی قوی‌تری نیاز داریم برای اینکه گارانتی بکنیم و تضمین بکنیم که میتونیم وارداتمون رو ادامه بدیم. نه تنها ایران بلکه کشورهای دیگه هم در خاورمیانه توان خودکفایی کشاورزی نخواهند داشت مگر اینکه بخوان بحث اقتصادی رو لحاظ نکنن. یعنی بگیم برامون مهم نیست که چقدر آب میذاریم، برامون مهم نیست که چقدر ارزش داره این آبی که داریم مصرف میکنیم، برامون مهمه که گندم داشته باشیم. اگر این مسیر رو بریم، متاسفانه به قهقرا میریم، به وضعیت الان دوچار میشیم، وضعیتی که داریم میبینیم و این وضعیت بدتر و بدتر خواهد شد. پس ادامه این روند شاید خیلی مناسب نباشه. برای اینکه بخوان به هر حال این وضعیت رو تغییر بدن، بحث انتقال آب در ایران رو دوباره به عنوان راهکار احیای مثلا دریاچه‌ها و رفع کم‌آبی در برخی نقاط مطرح کردن. این راهکارها تا چه اندازه ریشه‌ایه؟ ببین، اینا راهکارهای مهندسی هستن. ببین، ما در زمانهای مختلف از در واقع رو میکنیم به راهکارهای مهندسی متفاوت. ما بحث قنات ها الان داره اینجا زیاد مطرح میشه. متاسفانه قنات شاید دیگه در پاسخگوی کشوری که سعی کرده مدرن باشه و سفره‌های آب زیرزمینیش خیلی افت کرده، شاید امروز دیگه پاسخگو نباشه. از بین بردیمشون. چجوری از بین بردیم؟ اصلاحات ارضی کردیم، اومدیم تکنولوژی در واقع پمپ ها رو استفاده کردیم، رفتیم سمت چاهای عمیق، سفره‌های آب زیرزمینمون افت کردن بیشتر و بیشتر. خیلی نگران که چگونه از آب استفاده میکنیم نبودیم. بعد از یه مدتی رفتیم به سمت سدسازی. این فرقی به نظر بنده فرقی نمی‌کرد که انقلاب شده بود یا نشد. و الان خیلی این بحث پیش میاد که دولت جمهوری اسلامی آیا میتوانست این رو مدیریت کنه؟ به نظر من این یک دورانی بود که ما ازش باید گذر میکردیم و این خطاها رو میکردیم و یاد میگرفتیم. متاسفانه خیلی تلخ، متاسفانه بهای سنگینی داریم بابتش میدیم، ولی حداقل داریم یاد میگیریم. این مسئله که حالا ما اومدیم از در واقع چاهای عمیق و تکنولوژی پمپ ها رفتیم سراغ سدها، یه سری دوران پر آب داشتیم، فکر کردیم میتونیم سد بسازیم، تولید برق بکنیم، آب ذخیره کنیم، نتایجش رو داریم میبینیم. حالا الان این اتفاق
افتاده که میدونیم الان یه دفعه شدیم ورق برگشت و شدیم مخالف سدها. فکر میکنم الان دیگه ایرانی‌ها متنفرن از سدها، در حالی که بالاخره سدها مزایای خاص خودشون رو دارن. حالا داریم سویچ میکنیم و داریم عوض میکنیم، میریم سراغ انتقال آب. انتقال آب ما خیلی هم اتفاقا مطالعه کردیم در مورد زاینده رود به عنوان یکی از مثال‌های قدیمی انتقال آب. انتقال آب هم یک راه حل وصل پینه‌ایه. وقتی که ما الان شرایط بدتر و بدتر میشه، الان امروز میایم به یک مسئله میپردازیم، فردا نتایجش رو میبینیم، میریم سراغ یک کار دیگه. این هم یک راه حل سازه‌ای. آب رو از یک جا به یک جای دیگه منتقل می‌کنیم، توسعه رو متوقف نمی‌کنیم. آب مثل یه مسکن عمل می‌کنه، توی دوره کوتاه مدت مریض ما رو ساکت می‌کنه، اما اون چرک بدنش رو از بین نمیبره، عفونت بدتر و بدتر میشه. حالا آب شیرین کنم در واقع اضافه شده. راهکار کالیفرنیا چی هست برای رفع کم آبی و خشکسالی؟ کالیفرنیا مثال بسیار خوبیه. کالیفرنیا کاملا اقلیمش قابل مقایسه با ایران. کالیفرنیا هم جالبه بدونین که 80% آبش رو داره در بخش کشاورزی استفاده میکنه. 2% تولید ناخالص ملیش، ناخالص در واقع ایالتیش از محل استفاده از آب تامین میشه. تو ایران ما این رقم حدود 10% در سطح ملی و ما 90% مصرف میکنیم. خیلی شباهت ها وجود داره. کاری که کالیفرنیا میکنه، اولا از یک بازار آب استفاده میکنه، دوم این که رفت بیشتر و بیشتر سعی میکنه که محصولات اقتصادی تولید بکنه. کشاورزی، شما سوال کردین که آیا کشاورزی رو میشه تعطیل کرد؟ در دراز مدت شاید به صلاح ایران و سایر کشورهای خشک دنیا که نیاز دارن به آبیاری این باشه که برن به سمت صنعتی شدن، کشاورزیشون رو رفته رفته کوچکتر بکنن. این اتفاق ما نمیتونه توی یک 6 ماه بیفته، توی یک سال بیفته. ما اگر کشاورزی رو در ایران تعطیل کنیم، یعنی 1/3 شغل‌ها رو بعد از دست بدیم، 1/3 جمعیت ایران که وابسته است دچار بحران میشه. یه بحران اجتماعی درست میکنیم برای اینکه آبمون رو تامین کنیم. اصلا کمک نمیکنیم به ایران. که کاری که کالیفرنیا میکنه اینه که اقتصادی ترش کنه. کالیفرنیا هم مثل ایران زجر میکشه زمانی که آب نداره، محیط زیستش زجر میکشه. امسال بسیاری از گونه‌های ماهی‌ها دارن آسیب میبینن به خاطر اینکه خشکسالی چندین سالی که ادامه پیدا کرده، کسی هم نمیدونه چند سال دیگه ادامه پیدا کنه. پس اقتصاد آب یکی از کارهاییه که اونجا داره در واقع نقش مهمی بازی میکنه. به علاوه اینکه در زمینه مصرف کننده شهری محدود میشه، حتی حقابه‌دار محدود میشه که نمیتونه آب استفاده کنه. برای اولین بار طی چند هفته گذشته در واقع فرماندار کالیفرنیا دستور داده که بعضی از حقابه‌داران قدیمی حق ندارن از آبشون استفاده کنن. خب این مدیریتی است که در واقع میاد پاسخ میده به شرایط بحرانی. شرایط بحرانی هم لازم بوده برای اینکه این اتفاقات بیفته. شرایط بحرانی در بسیاری از جاهای دنیا متاسفانه مورد نیاز برای تغییر رفتار ما. ممنونم. آقای ناظمی، گفته میشه که به هر حال بازار آب اشاره شد، گفته میشه با توجه به سهم به هر حال کمکی به حل مسئله بکنید. نظر شما رو بدونیم. من کاملا با این مسئله مخالفم. نگاه کنید وقتی ما صحبت آب شرب رو در کشور میزنیم، صحبت میلیون ها متر مکعب آب رو میبریم. من مثال تهران رو میارم. شما نگاه بکنید، در واقع تهران از چندین سد استفاده میکنه برای تامین آبش و یکی از اون دو تا از اونها مثل سد کرج یا سد لار واقعا اکوسیستم های طبیعی و زیست بوم های محلی در ایران هستند. خب اگر ما در واقع مصرف آب شهریمون رو در تهران کاهش بدیم، حداقل اتفاقی که خواهد افتاد اینه که ما آب بیشتری رو میتونیم به محیط زیست اعطا بکنیم و این باعث تقویت مسئله محیط زیست میشه. من میخوام این نکته بهش توجه بکنید. نکنید شما مسئله آب رو از مسئله محیط زیست، مسئله محیط زیست رو از مسئله آب نمیتونید جدا کنید. این دیگه یک مسئله یک پارچه هست و من اعتقاد دارم که حالا بعد از کشاورزی قطعاً به خاطر اینکه خب اون مصرف بیشتری رو داره و شاید با توجه به مسائل کم‌آبی که ما الان داریم یک شاید اقدام در واقع سریع‌تری رو به خودش باید داشته باشه، اما مسئله آب شرب شهری هم بسیار بسیار مهم هست. شما نگاه کنید ما الان در واقع افیشنسی سیستم انتقال آب شهریمون بسیار بسیار پایین هست. نگاه کنید ما صحبت 50% 60% رو می‌کنیم. این استاندارد کشوری که وارد قرن 21 شده نیست. اینها باید قطعاً ادرس داده بشه و من فکر میکنم با همین در واقع صحبت ها، همین مسئله آب شهری، ما بتونیم میلیون ها متر مکعب در آب رو در سال صرفه جویی بکنیم. آقای کهرام، به انتقال آب اشاره شد و احتمالاً رابطه آب و محیط زیست. موضوع سد گوته‌ون که توسط دولت احمدی نژاد
بر روی رودخانه کارون به قولی که زده شد، گفته میشه که این سد به مثابه یک بمب ساعتی زیست محیطی داره کار میکنه و تبدیل شده که کشاورزی منطقه رو نابود خواهد کرد. چرا به نظر شما؟ ملاحظه فرمایید، سد گوتوند بعد از 7 سال و میلیاردها دلار هزینه‌ای که شد، میدونید پروژه های سدسازی یکی از پرخرجترین و معظمترین پروژه ها هستند. ملازم فرمید حالا بعد از این که این سد احداث شد مشخص شد که ارزیابی زیست محیطی کامل روش انجام نشده بود، به این ترتیب که یک گنبد نمکی در مجاورت رودخانه کارون در اون منطقه بود و وقتی که سدکاش ساخته شد و در حال اتمام بود متوجه شدند که این آبگیری دریاچه سد منجر می شود به این که این گنبد نمکی حل بشه در آب و اون طرف سد آب رودخانه کارون و زمین‌های کشاورزی رو شور بکنه. الان فاجعه به قدری عظیم شده، به قدری در سطح ملی مطرح میشه که کشاورزان منطقه دست از دامداری و دست از کشاورزی به طور کلی کشیدن. البته هنوز هم کسانی که این سدها رو ساختن همین پریروز توی تلویزیون ایران بودن و داشتن دفاع میکردن و گفتن گنبد نمکی در کار نیست و بعد کسانی که آمده بودن از طرف کشاورزان دفاع میکردن گفتن آقا فرض بکنیم که گنبد نمکی نیست، ولی این رو قبول ندارید که این هدایت الکتریکی آب بعد از حد افزایش پیدا کرده، یعنی نمک محلول درش افزایش پیدا کرده و ما به یه رگه ای از نمک خوردیم، حالا اسم رو بذارید گنبد نمکی یا نگذارید. این نمونه است از کارهایی که بدون ارزیابی زیست محیطی انجام شده. بنده نمونه های از سدها رو خدمت جناب والی عرض کردن که قرار بوده چه ظرفیتی از آبو بگیرن ولی شکست خوردن. بنده نمونهش رو سد سفیدرود دارم به خاطر اینکه در منطقه‌ای قرار گرفته که رسوبگیری به قدری بالاست که عمر سد سفیدرود به نظر کارشناسان و متخصصین نصف شده. یعنی کافی بود بیایند مثلا 2 کیلومتر این سد و بالاتر و یا پایینتر بنا بکنن و بعد از این مسئله رهایی پیدا بکنن که یه سدی با این عظمت و با این هزینه و این مدت زمان طول عمرش 2 برابر بشه. ولی به طور کلی عرض بنده حالا گوتوند این مسئله رو به وجود و سفیدرود اون رو و یا سدهای ساوه و کرخه و سیمره و اینها که خدمتتون عرض کردم. به طور کلی کار اشتباهی که ما کردیم این بود که اون روش‌های سنتی، اون روش‌های پسندیده برای آب رو ما گذاشتیم کنار و تمام تخم‌هامون رو گذاشتیم داخل سبد پوسیده سدسازی و این رو علاج کار دانستیم. در مورد قنات‌ها وقتی که سطح آب زیرزمینی از قنات‌ها پایین‌تر میره این قنات‌ها فرو میریزه، کور میشه به اصطلاح و احیاء مجددش تقریبا غیر ممکنه یا اینکه آب بالا بیاد. بنابراین پروژه های سدسازی و اتکای 100% به سدهای متعدد که عرض کردم 641 بند هست در ایران، این یک خطای بزرگه. راجع به کشاورزی خیلی مختصر عرض کنم. دولت نهایت سعیش رو کرد در گذشته که بیاید مملکت رو از نظر گندم خودکفا بکنه. سدهای شیبدار، سدهای جنگلی، مرتعی رو همه رو شخم زدیم ما و فقط 1 سال ما از نظر گندم خودکفا بودیم و بقیه اوقات از آن به بعد هنوز ما گندم رو وارد میکنیم. این نمونه های هدر دادن آب قیمتی و حیاتی در مملکت عزیزم ایران هست. بله آقای مدنی، با همه این شرایط های در ایران بر سر آب جنگ در خواهد گرفت؟ آیا ایرانی که توجه شما رو جلب می‌کنه به این گفته خانم ابتکار که اخیراً گفتن سپاه پاسداران برای حفظ امنیت مرزهای شرقی بر دهانه رودخانه هامون آببند و یا دایک ایجاد کرده و ایشون گفتن که تاکنون به دلیل امنیتی امکان رسانه‌ای شدن این موضوع حتی نبوده. نظر شما رو بدونیم.
من در این مورد اطلاع ندارم. اگر امنیتی بوده خب از دید منم پنهان بوده مثل سایر شهروندان ایرانی. اما در مورد جنگ ببینید، من فکر میکنم در همه این مسائلی که مطرح میشه، مثلا اینکه 50 میلیون ایرانی باید از ایران مهاجرت بکنن، ایران سومالی میشود، کسانی که در رأس امورن تروریست های آبی هستن، یا اینکه جنگ در میگیره، ما فراموش نکنیم که در فرهنگ ایرانی استعاره، کنایه، ایهام، اغراق به قولی جزئی از فرهنگی. وقتی ما میخوایم ذکر مصیبت بگیم سعی میکنیم که از یه سری تشبیه استفاده کنیم، اغراق بکنیم برای اینکه جلب توجه بکنیم و بگیم که مسئله جدی است. بنابراین بسیاری از این موارد که مطرح میشه، ایران در خشکسالی ممتد قرار دارد، این اتفاقات میفته، اینها در واقع تلاش مسئولین مختلف، کارشناسان برای جلب توجه عمومی و متخصصین برای بگن که مسئله جدی است. اینا بخشی از استفاده می‌کنیم. اینا بخشی از مدیریت بحرانه. حالا از مدیریت به هر حال اجرایی باید بگید برای ما. خوبه. اگر ببینید، اگر به این مسئله دوچار نشه که ما نهایتاً برسیم که 3 سال به مردم میتونیم بگیم که آب قطع میشه امسال تابستون، ولی اگه سال 4 3 سال اتفاق نیفتاد، مردم ما بی تفاوت میشن، برای اینکه میگن خب این همه اینا گفتن اتفاق نیفتاد، ما نمردیم، زنده هم هستیم، بالاخره یه کاریش میکنن. ببینید، بحث جنگ، وقتی ما میگیم جنگ یعنی چی؟ یعنی که فردا باید با تانک و مسلسل بیایم سر آب بجنگیم. اگر منظورمون تعارضه، من یکی از حوزه‌های تخصصیم به قولی حل مناقشات آبی در حوزه‌های بین‌المللی و در واقع بین کاربران شهری و روستایی و غیره و ذالک. وقتی که ما میگیم تعارض آبی، مناقشه آبی، ما در سطوح پایین‌تر، یعنی بین کشاورزان، بین شهرها، بین استانها تعارض داریم، حتی بین کشورها تعارض داریم. تعارض معنیش این نیست که میریم میجنگیم، فردا با مسلسل و تانک میایم همدیگر رو میکشیم. در سطح پایین‌تر، در سطح کشاورزا، اگر فرض بکنیم که قطع آب منجر بشه به قطع درآمد و وضعیت معیشتی یک کشاورز ضربه بخوره، چرا ممکنه ما قتل هم داشته باشیم، همونطوری که داشتیم در چند سال اخیر. ما حادثه‌های تلخی داشتیم، اسلحه کشیده شده، کشته شدن، کور شدن متاسفانه سر بحث دعواهای آبی، نزاعهای آبی. ولی اگه بگیم جنگ، پس اگه ما سر چهارراه تو ایران رانندگی میکنیم، بعد بپذیریم که داریم جنگ میکنیم، چون تلاش میکنیم جایی که چراغ قرمز وجود نداره کی زودتر میخواد از چهارراه رد بشه. این جنگ نیست، این تعارضه. به نظر من این یک اظهار نظر غیر مسئولانه است که بگیم جنگ. از لحاظ وضعیت بین‌المللی هم ما خوشبختانه خیلی رودهای بین‌المللی که وارد کشورمون میشن خیلی نداریم، وضعیتمون خوبه نسبت به خیلی از کشورهای دیگه. بنابراین تعارضاتمون در اون زمینه کمتر. در تاریخ بشریت هم مطالعات نشون میده که هیچ وقت آب تنها عامل یک جنگ نبوده. آب همیشه به عنوان یک بهانه استفاده شده، اما در شرایط کنونی فرضاً رود نیل که الان اتفاقاتی که اتیوپی داره در اتیوپی میفته، سدسازی‌هایی که میشه، باعث نشد که مصر به اتیوپی حمله کنه، با اینکه خیلی راجبش صحبت شد، یا بعضی از کشورهای دیگه. ممنونم. آقای ناظمی، از شما بپرسیم، مسئول بحران آب، بیابانزایی، فرونشست خاک، اون چیزی که آقای کهرم اشاره کردن و مواردی از این دست، چه کسی است؟ آیا میتوان اون رو به دوره‌ای از مدیریت یا دولت خاص نسبت داد، مثلا دولت سازندگی یا دولت احمدی نژاد؟ نظر شما رو بدونید. خیر، من فکر میکنم که انگشت اتهام رو نمیشه به سمت کس خاصی یا دولت خاصی اشاره کرد. من فکر میکنم که در واقع همونطوری که عرض کردم خدمتتون، ما یک ملغمه بسیار بسیار پیچیده‌ای داریم از در واقع مدیریت ناکارآمد در طول سالهای مختلف. حالا از در واقع اصلاحات ارضی فرمودن آقای دکتر مدنی، من به نظرم از زمانی هستش که ما واقعا خواستیم کشور مدرنی بشیم و در واقع این مدرنیزه شدن متاسفانه یک مقدار ما عجله کردیم برای مدرنیزه شدن بدون اینکه توجه بکنیم که زیرساخت‌هامون چه هست و خب این یک مسئله خیلی خیلی مهمی است. خب
خب مسائل اقلیمی و در واقع حالا چه خشکسالی طبیعی چه تغییرات ناشی از کلایمت چنج هم میتونه این مسئله ناکارآمدی مدیریتی رو بیشتر هایلایت بکنه. اما من میخوام واقعا به این هم تاکید بکنم، ما یک مقدار مسئله فرهنگی داریم در این مسئله. ما واقعا به محیط زیست به عنوان یک ملت اهمیت چندانی نمیدیم. من الان در کانادا هستم، مدت زیادی از در این کشور زندگی میکنم. شما نگاه بکنید یک رودخونه رو واقعا اگر در واقع یک بوتی مثلا باکش در واقع سوراخ بشه و یه مقدار بنزین بریزه روی این لیک، شما نمیدونید چه عملیاتی انجام میدن. شاید $1,000,000 هزینه بکنن که یک مقدار مثلا 50 لیتر 60 لیتر آب در واقع بنزین رو از روی این رودخونه جمع بکنن. ما همچین اتفاقاتی در ایران نمیفته. ما متاسفانه از لحاظ یک ملت توجه بسیار بسیار قلیلی داریم به محیط زیست و من فکر میکنم که علاوه بر مسئله مدیریتی ما احتیاج به یک واقعا جنبش ملی داریم برای توجه به محیط زیست، به خصوص مسئله آبی، به خاطر اینکه این مسئله آبی واقعا زندگی همه ما در ایران به اون تنیده هست، رشد اقتصادی اون بهش تنیده هست و امنیت غذایی، آبی و به قول معروف امنیت ملیمون as a whole. در نتیجه من فکر میکنم که در مجموع فکر میکنم که ما احتیاج داریم که هم از بالا هم از در واقع مدیریت کلان در کشور، هم از لحاظ خرد در واقع نوعی که ما به عنوان یک شهروند آب رو مصرف میکنیم برای مصارف مختلفمون باید بازنگری بشه و امیدواریم این گفتگوها، من واقعا امیدوارم به عنوان یک محقق آبی که این گفتگوها بین در واقع شهروندان و در واقع برنامه‌ریزان کشور به یک حرکتی بیانجامه که ما بتونیم همونطوری آقای کهرم فرمودن این عقربه‌های ساعت رو به عقب برگردیم. آقای کهرم، راه حل چی هست؟ موانع کجاست؟ چه باید کرد و چقدر زمان نیاز هست؟ آیا امیدی باقی مونده یا نه؟ به نظر بنده اونطور که ایرانی‌ها میگن ناامید شیطانه، البته امید باقی مانده، ولی یک تغییر شدید مثلا 90 درجه محورهای اقتصادی و محورهای کشاورزی در این زمینه لازمه. ببینید تغییرات مثبت انجام گرفته، همانقدر که دولت حال آقای چیچیان وقتی که وزیر نیرو شدن ایشون گفتش که اگر سدی باشه که ناخواسته باشه و یا زیان بزنه ما حاضریم این سد رو جمع بکنیم. من وقتی ایشون دیدم بهشون گفتم که آقا این حرف شما موسیقی بود در گوش بنده، این واقعا همینطوره. ولی اگر ما به جای اینکه تکیه رو بذاریم بر روی کشاورزی در یک کشوری که در منطقه خشک و نیمه خشک قرار گرفته، روی توریسم و گردشگری ما تکیه بکنیم، یه مقداری آزادی‌های مدنی، آزادی‌های فردی، آزادی‌هایی که رسانه ها لازم دارن بهشون بدیم و در کشور رو باز بکنیم برای توریست ها، آیا این بهتر نخواهد بود تا اینکه فقط و فقط متکی باشیم بر روی نفتمون و کشاورزی که با این کیفیت همونطور که فرمودن با قیمت بیشتری تولید میشه تا صادر بشه؟ الان ما از آب مجازی صحبت میکنیم، یه هندوانه‌ای که مثلا 30,000 یا 3,000 لیتر به این آب دادیم، برمیداریم میدیم به امارات، مثلا 7,000 تومان بابتش میگیریم. چقدر ما آب داریم از دست میدیم به یک کشور بی آب و بعد اون وقت ارزونتر از مایه به اصطلاح میفروشیم. راهش این است به نظر بنده که این سیستم های کشاورزی ناکارآمد که اینقدر آب مصرف میکنه یا هزینه ای براش بدیم، سیستم های آبیاری رو ما توسعه بدیم، بروز بکنیم و یا اینکه کشاورزی رو محدود بکنیم. ما نمیتوانیم کشاورزی رو به کل از بین ببریم و تخته بکنیم. اینها همون گزافه‌گویی هایی است که جناب مدنی اشاره کردن که 50 میلیون مهاجرت و اینها، نه، اینها فقط برای نشان دادن وخامت اوضاع است و الا اگر ما واقعا عزم راسخ داشته باشیم به طور قطع میتوانیم. فقط یک پرانتز بنده باز بکنم، فرمودن که پایانی شما رو بشنویم، راهکار چی هست؟ نقش نهادهای مدنی خیلی کوتاه برای ما توضیح بدید. به نظر من مهمترین راهکار ساختار نظام حکمرانی آب در ایران هست. تا زمانی
اینقدر ذینفع داره، اینقدر ذی‌مدخل داره، تعارضات سازمانی رخ میده، ما نمیتونیم به تفاهم برسیم در سیاست گذاری، اتفاقات کنونی را رخ میده. زمانی که ما یه متولی داریم به نام وزارت نیرو، متولی داریم به نام جهاد کشاورزی و اینا تعارضات سازمانی دارن، خیلی طبیعیه هر کسی رو بذارین در اون پست های کنونی همین رفتار رو نشون میده، به خاطر اینکه دنبال اهداف سازمانی خودشون دارن هستن. تا زمانی که سازمان محیط زیست ما یک سازمان ضعیف است از لحاظ حقوقی، از لحاظ احترامی که براش قائلیم در سیاست گذاری، ببینید در شرایطی که وخامت اوضاع میره بالا، خوزستان با گرد و غبار مواجه میشه، انگشت اتهام میره به سمت محیط زیست، ولی زمانی که محیط زیست بیاد بگه که فلان پروژه رو متوقف کنین، ما هیچ موقع بهش بهای درست حسابی نمیدیم. با اینکه رئیس سازمان محیط زیست معاون رئیس جمهوره، باید قدرت سیاسی بالایی داشته باشه. نظام حکمرانی آب باید عوض بشه. راه حل های ساختاری و راه حل های به قولی نرم و مدیریتی اینجا نقش مهمتری دارن از راه حل های سازه‌ای یا مهندسی یا تکنیکی مثل افزایش بهره‌وری آب با تغییر تکنولوژی آبیاری. من فکر می‌کنم تا زمانی که باور نکنیم، تا زمانی که عزم ملی نداشته باشیم که این تغییرات رو ایجاد کنیم و تا زمانی که یک دولتی وجود نداشته باشه که بخواد این فشار سیاسی و اجتماعی رو تحمل کنه، این تغییراتی هستن که از لحاظ سیاسی هزینه بسیار بالایی دارن. به این راحتی هم نمیشه اجراشون کرد. تا زمانی که اون اتفاق نیفته نمیشه به نتیجه رسید. آقای ناظمی، صحبت پایانی شما، کمتر از 1 دقیقه به پایان برنامه داریم. من هم واقعا چیز بیشتری اضافه نمیتونم بکنم بر چیزی که مهمانان عزیز های دکتر مدنی و جناب های دکتر کهرم فرمودن. فقط مسئله‌ای که من میخواستم بهش اشاره بکنم اینه که من میخوام تاکید مجددی بکنم بر اینکه واقعا ما یک عزم ملی میخوایم در مسئله مدیریت یکپارچه منابع آب. ما قطعا احتیاج به یک تغییرات بنیادی داریم. واقعا باید این مسئله تشتت در آرا رو کنار بذاریم، واقعا صورت مسئله رو واقعا اونطوری که هست بشناسیم و حل کنیم. ممنونم. به پایان افق امشب رسیدیم. ممنون از آقایان اسماعیل کهرم، کاوه مدنی و علی ناظمی. برنامه امشب افق رو در این لحظه به پایان میبریم. افق 8 تا 9 شب ایران. شبتان خوش.